سلام، هی به من میگن آقا به ما گفتن بلغمی هستی. من بلغمی هستم، بلغمم زیاد شده. اصلا بلغم چیه؟ من اینجا هستم که بگم بلغم چیه. دقیقا تو این ویدیو میخوام یکم مفصل در مورد بلغم صحبت کنم که یک بار برای همیشه با زبان ساده و سلیس و روان بدونی بلغم چیه، تا چه حدی باید نگرانش باشی، تا چه حدی باید حواست باشه و به قول معروف تا یه جاهایی هم نباید بترسی اصلا. خب بریم سراغ اصل مطلبمون. بلغم بنابر منابع طبی، هم روایی هم طب کهن، یک بخشی از طبیعت ما رو میسازه، 1/4 از طبیعت ما رو، یا بهتر بگم یک بخش از 4 بخش طبیعت ما رو، اون بعد طبیعی ما رو. چون میدونی انسان هم بعد طبیعی داره هم بعد فطری یا ملکوتی داره. اون بعد فطری یا ملکوتی که هیچ، اما آنچه که به طبیعت ما و جسم ما و فضای فیزیکال ما برمیگرده، یک بخش از 4 بخشش بلغمه. بلغم یعنی چی؟ یعنی سردی و رطوبت یه بخشی از خون ما رو تشکیل میده، یه بخشی از عضلات ما رو تشکیل میده، یه بخشی از مغز، قلب، ریه و تمام اندامهای ما رو این جناب بلغم تشکیل میده که در مجموع تن میگن که یک بخش از 4 بخشش رو همین سردی و رطوبت یا حالا اصطلاحاً بلغم تشکیل میده. البته بعضی اوقات این بلغم توی یه سری از اندامها کمتر از یک بخش از 4 بخشه، توی یه سری از اندامها بیشتر از یک بخش از 4 بخشه. برآیند کلی این یک بخش از 4 بخش رو بلغم تشکیل میده. آقا یه ذره روانتر میگی؟ آره ببین، تو اگه به اندازه 1 cc یه حجم مشخصی از خون توی رگت رو بکشی و بریزی توی این ظرفای لوله های آزمایش، یه تایم مشخصی بهش استراحت بدی و اجازه بدی ساکن بمونه، میبینی که توی به 4 بخش تقسیم میشه و یک بخش از این 4 بخش یه بخش سفیده که حالت آبکی هم داره. حتی اون بخش سفید آبکی همون سردی و رطوبت، یا حالا با یه زبان دیگری بلغمه که توی خون ما هم در جریانه. اصلا اگر بلغم نباشه خیلی اوقات خیلی از انعطاف‌ها شکل نمیگیره، خیلی از انعطاف‌های مفاصل، انعطاف‌های عروق، نرمی در عروق. اگر عروق خونیمون خشک بشه و سفت بشه، خب خیلی شکنندگی و احتمال پاره شدنش هست و خونریزی‌های داخلی میتونه ایجاد بشه و خیلی مویرگ‌ها به واسطه نبودن بلغم میتونه آسیب ببینه. پس بلغم خوبی‌هایی داره. بلغم اگر به حد طبیعی در بدن باشه خیلی لازمه و خیلی هم مهمه حضورش. مثلا بلغم است که خیلی از بخش‌های مهم بدن رو به عهده داره. مثلا یه بخشی از آب دور مغز ما رو پوشش میده، حتی آب دور جنین رو پوشش میده، یه بخشی از اطراف کلیه‌مون رو پوشش میده. یه نوعی از بلغم حتی پوشش خود دور کلیه‌مون رو هم به عهده میگیره و خیلی کارهای مفصل و مهمی از دستش برمیاد. اگر اون بلغم یا اون بعد یا اون بخش رطوبت و سردی نباشه، بزاق دهنمون ترشح نمیکنه. یه بخشی از رطوبت اون بلغم نباشه، اشک چشممون یا همین عرض کنم که روان بودن حرکت کره چشم اتفاق نمیفته و تو مبتلا میشی به خشکی چشم اگر بلغم نباشه. و خلاصه بلغم اگر نباشه توی فضای پوستمون آسیب ایجاد میکنه و پوست خشکی داریم، پوست منعطفی نداریم. پس نه بلغم رو بد ببینیم، نه خوب. چرا؟ اینکه خیلی خوب بود. بدیاش چی؟ بدیهایی هم داره. منتها قبل از اینکه بدیاشو بگم، اول حتما اگر چنل منو سابسکرایب نداری سابسکرایب کن، این ویدیو رو لایک کن و خوب دقت کن بهت بگم این بلغم اصلا از کجاها وارد بدن میشه. بلغم برای اینکه وارد بدن بشه، مگه وارد بدن میشه؟ آره دیگه، چون بدن مصرفش میکنه. همین رطوبت و سردی رو بدن مصرف میکنه برای اینکه رشد بکنه، لذا باید دریافتی هم داشته باشه. اگر بلغم به صورت طبیعی و صالح
وارد بدن بخواد بشه مسیرهای مختلفی داره. یکی از معروف ترین مسیرهاش بله مسیر گوارشه. همین آبی که شما استفاده میکنید، ماستی که میخورید، چایی یا نوشیدنی های سرد و گرمی که استفاده میکنید، حتی غذاهای مختلف، قرمه سبزی، قیمه، نمیدونم سبزی پلو با ماهی، زرش پلو با مرغ، چلو گوشت، هر چی، آبگوشت، هر چی که میخورید، اینا هم یه بخشی از اون بلغم بدن ما رو تأمین میکنن. اون بخش رطوبت حاکم بر اون غذا میاد و اون بلغم بدن ما رو تأمین میکنه. حالا سوای از اون یه چیزی مثل آب و نوشیدنی ها هم بلغم بدن ما رو تأمین میکنن. اما فقط از این مسیر نیست. بلغم میتونه از مسیر پوست هم وارد شه. دیدید خیلی از خانوم ها یا خیلی از آقایون خشکی پوست دارن، لذا کرم های آب رسان استفاده میکنن. اصلا آب در منابع طبی آمده است که مظهر بلغم آبه، چون آبم سرد و رطوبته، بلغم هم سرد و رطوبته یا تره و این سردی و رطوبت دقیقاً وقتی کم بشه خشکی ایجاد میشه، حالا خواسته اون بخش رطوبتش. برای همین خیلی آبرسان استفاده میکنن. چطوریه که وقتی میری توی مناطق شمال کشور خودمون، کشور عزیزمون، مازندران، گیلان، گلستان، کنار دریا، اونجاهایی که رطوبت داره، همون خانم و آقایی که مبتلا هستن به خشکی پوست دیگه نیاز به کرم آبرسان ندارن. تو شهر خشک خودشون، تهران، اصفهان، نمیدونم شهرهای مرکزی، اینا حتما باید آبرسان بزنن، ولی اونجا اصلا دیگه آبرسان ندارن. چرا؟ چون آب و رطوبت یا همون بلغم طبیعی داره از هوا، از مسیر پوست جذب میشه، چون پوست ما یک مسیر ورودی بسیار فوق‌العاده درجه یک و در این حال مهمیه. دیگه از چه مسیری وارد میشه؟ از مسیر تنفس. بله که وقتی شما توی هوای خشک تنفس بکنی، رطوبت کمی وارد ریت میشه و حتی میتونه ریت رو آسیب بزنه و اگر وارد یه فضایی بشی که رطوبت خوبی داشته باشه و به اندازه‌ای داشته باشه، کاملا میتونه فضای تنفست رو تسهیل کنه و اون بلغم مورد نیازت رو از مسیر عرض کنم که استشمام و تنفس وارد بدنت بکنه. دیگه مسیرهای دیگه هم هست. بله مسیرهای دیگه هم هست. تو از مسیر چشم، از مسیر گوش، از مسیرهای مختلفی رو میتونی این رو جذب بکنی. منتها من الان خیلی نمیخوام به این بپردازم، بیشتر تو همین 2 تا مسیر اصلی که خیلی هم محسوس و ملموسه میخوام باقی بذارمتون و بدونید که خیلی مهمه که این جمله منو خوب دقت کنید. خیلی مهمه که این بلغمی که از مسیرهایی که اسم بردم وارد بدنمون میشه صالح و به اندازه باشه. یعنی هم کیفیت آن چیزی که به اسم حالا غذاست، بویایی، شنیداری، دیداری، لمسی، خلاصه از این مسیرها و کانالهای ورودی داره وارد میشه، هم کیفیت اون بلغم صالح و طیب و لایکدار باشه، هم حجم و میزان اون بلغمی که داره وارد بدنمون میشه به اندازه مورد نیاز بدنمون باشه. چرا؟ چون اگر این بلغمه صالح نباشه، به هم ریخته باشه، مثلا شما تشریف میبری سوپرمارکت، تو پشت ویترین یخچالش که نگاه میکنی انواع اقسام نوشیدنی های سرد با بسته‌بندی های جذاب تو شیشه، تو پت، تو گوشی، تو قوطی های مختلف و جذابی هست. انواع اقسام آب میوه های صنعتی رو میبینی، اونم بلغمه، ولی چون افزودنی های صنعتی، افزودنی های شیمیایی داره، این یه بلغم طیبی نیست و میتونه برای تو عارضه ایجاد کنه. حالا به جلوتر میگم بلغم غیر طیب چی کار میکنه با بدن. و اگه حجمش زیاد بشه چی؟ میگم ببین اگه غیر طیب باشه، حجمش زیاد بشه که قوز بالای قوزه، یعنی خیلی بده. اگه طبیعی هم باشه، تو میگی من آب میخورم، من یک شربت عسل و گلاب میخورم، بله اونم بلغم داره، ولی بلغمیه که به اندازه‌ای که نیاز داری باید استفاده کنی. بعضی دیدین میگن نه این چقدر خوشمزه بود دارم میترکم، ولی بذار یه لیوان دیگه ازش بخورم. همینه که افزایش سطح بلغم، حتی اگر یه چیز خوراکی سالم و طیب باشه، وقتی حجم زیادتر از مورد نیاز بدن هم وارد بشه،
باز میشه بلغم فاسد و کار خراب کن، که حالا بهت میخوام بگم چه بلایی سرمون در میره. پس یادت باشه هم کیفیت هم کمیت و اندازه هر دو باید به قاعده و با حساب کتاب برای هر شخص هم متفاوته. اون آدمه تو چه اقلیمیه، تو چه مزاجیه، تو چه سنیه، تو چه وضعیتیه، تو چه جنسیتیه، همش متفاوت میشه و باید هر کسی برای خودش این رو بفهمه و بدانه. اما بلغم غیر طبیعی چی کار میکنه؟ بلغم اگر یا کیفیتش به هم خورد یا اگر حجم بیش از اندازه وارد بدن شد چه اتفاقی میفته؟ از همین گوارش بهت بگم. اولا اینکه آب که زیاد شد و زیاد تو بدن مون، از قدیم میگن چی؟ آب که یه جا موند چی میشه؟ میگنده. آفرین. وقتی یه جا موند مثلا تو معده موند، رطوبت بیش از اندازه، هی آب خورد تو فصلای گرم، هی آب هی آب هی آب هی دوغ هی دلستر هی نوشابه ها هی هندونه هی طالبی هی رطوبت ایجاد دریافت کرد، در حالی که نباید این حجم رو دریافت بکنه. این باعث می شود که این دوست عزیزمون بلغم زیادی تو بدنش ایجاد بشه و حجم زیاد عفونت رو تولید میکنه و بعد معده، کیسه صفرا، طحال، کبد، روده عفونی میشه. بعد این رطوبت زیاد آروم آروم وقتی موند و تجمع پیدا کرد یواش یواش سفت هم میشه، شبیه آبی که میذاری تو یخچال یا تو فریزر یواش یواش بسته میشه، یواش یواش سفت هم میشه. وقتی سفت شد مثلا تو روده های تو اگر قرار گرفت میشود یبوست ها. بعد همین بلغم یبوست که الامراض هست، ریشه یه طیف زیادی از گرفتاری ها هست رو میسازه. یا حتی باعث میشه که رفلاکس داری تو، یا باعث میشه که غذا دیر هضم بشه، یا باعث میشه که شبا آب دهنت میره، یا هی چشات، حالا اگر بخواد منتشر بشه، هی چشات قی میکنه و عفونی میشه، یا حتی پوستت بیش از اندازه نرم میشه و دیگه از اون طرف شلی پوست اتفاق میفته، پوست شکم شل میشه، پوست صورت شل میشه میفته، پوست دست شل میشه میفته. یعنی همه چی باید به اعتدال باشه. همین جناب بلغم رو عرض میکنم. یا اگر تو مفاصل و رباط های تو این بلغم آبکی شلکی قرار گرفت بیش از اندازه، هی تند و تند دست و پای شخص در میره، میگن مفصلش در رفت، مثلا زانوش در رفت، مچ پاش در رفت، کتفش در رفت، هی تند تند در میره و هی باید بگیری نگرش داری. این در رفتگی میتونه ایجاد بشه. یا مثلا بلغم زیاد توی ریه ها باعث میشه که طرف وقتی نفس میکشه قلقل میکنه و سرفه های خلطدار مستمر داره و تموم هم نمیشه چون هی داره این بلغم وارد بدنش میکنه. یا قلب انقدر رطوبت زیاد میتونه بگیره به وسیله همین بلغم زیاد که نمیتونه خوب خون رو پمپاژ بکنه به همه اندامهای بدن و دست و پای شخص یا خیلی از اندامهایی که باید خون بهش برسه درست حسابی نمیرسه. یا بلغم زیاد توی حافظه و توی مغز کاری میکنه که مغز به سمت کند ذهنی پیش میره. میگه من تا چند وقت پیش خوب میفهمیدم، خوب محتوای حالا علمی، زندگی، آموزی، هر چی سریع میگرفتم، الان نمیدونم چرا خنگ شدم یا کند میگیرم، کند ذهن شدم. این بلغم زیاده. حتی یه بخش از حافظه رو میتونه کاملا ریست فاکتوری کنه، طرف هیچی یادش نیاد. بلغم زیاد. یا حتی بعضی از آقایون که ریش و موهاشون زودتر از موعد سفید میشه، اینم از بلغم فاسده و عارضه مربوط به بلغم فاسد. یا حتی تکرر ادرارها میتونه یه بخشیش از بلغم باشه. ادراری که میگه خیلی وقت ادرارم کلا سفید یا بیرنگ شده، نمیدونم چرا، من ادرار مگه نباید زرد باشه؟ میگم بله باید زرد باشه. میگه خیلی وقت من ادرارم بیرنگه یا حتی سفیده. میگم این بلغمت رفته بالا. یا حتی کلیه ها خوب نمیتونن به قول معروف اون جداسازی و اون هضم رو درست انجام بدن و درست تفکیک بکنن و شخص دچار مشکلات کلیه و مجاری ادراری میشه و اصطلاحاً مثلا بهش امروز میگن دفع پروتئین اتفاق میفته. و یا تو فضای باروری و ناباروری تو خانم ها میتونه بلغم زیاد تنبلی تخمدان ایجاد کنه. تو آقایون تنبلی حرکت اسپرم ایجاد کنه، هم تعدادش رو هم حرکتش رو کاهش بده، قدرت و قوت اسپرمش رو کاهش بده و نتونه باروری ایجاد بکنه.
تو مفاصل هم که بهتون عرض کردم باعث دررفتگی های زیاد میشه. اگه اون بلغمش سفت شد زیاد مون میتونه آرتروز و ترق و تروق مفاصل ایجاد بکنه. پس میبینی یه دایره وسیع از حال بد رو بلغم فاسد یا بلغم بیش از اندازه ایجاد میکنه. این ویدیو مفصلا در مورد بلغم صحبت کردم، خوبش رو گفتم، از کجا میاد رو گفتم، بعدش هم گفتم. مراقبت کن. این نکته پایانی خیلی مهمه. حتما باید حواسمون به این که بلغم به عنوان یک بخش از 4 بخش بدنمون وارد بدنمون میشه، حتما باید حواسمون بهش باشه. اما همه چیز زندگیمون، همه چیز جسممون، همه چیز سلامتمون بلغم نیست. همه چیز زندگی تو به بلغم و صفرا و سودا گره نزن که این بعد طبیعی ما 1/4 از بلغم ارتزاق میکنه و نیاز داره، بقیهش چیزای دیگه است. بعد تازه این بعد طبیعیه خیلی خفیف است در برابر بعد فطریمون که اون خیلی قوی تر و خیلی حرفه‌ای تر و خیلی بحثای مفصل تری داره که شاید حتی قوت اون میتونه بلغم فاسدا و بلغم زیادا رو هم مدیریت کنه. خلاصه کلام آنچه از بلغم نیاز بود خدمت شما عرض کردم. دیگه بشینید فکر کنید و بررسی کنید و مطالعه بکنید و اگه سوالی هم دارید تو کامنت ها ازم بپرس، ان بتونم جواب بدم. متشکرم، ممنونم که وقت گذاشتید. سابسکرایب و لایک و شیر و اینا هم یادتون نره. یا علی مدد.